شبکه رن تیوی ثبت ویدیوی لحظه‌ای را نشر کرد که شب 7 دکامبر یک دختر از قبط چهارم بنای استقامتی خود را به پایان می‌پرتاید، ولی بعد چند لحظه یک مرد کورتکه سرخ در تن پایان فرآمده با کورت به این دختر حمله می‌کند و برای آنکه به او ضرر نرسانند شاهدان دیگر را از سن یولی با تعدید کورت پیش می‌کند، ولی ساکنان بنا زود به پلیس و یاری تعجیلی زنگ می‌زنند و آن مرد قصد کشتن دختر را تا آخر نرسانده از آنجا فرار می‌کند. پلیس مسکو گفت این مرد سال تولدش 1993 الکی دستگیر گردیده و به گناه خود اعتراف کرده است. مقامات تفتیشاتی به ضد او با اتهام قصد کشتار، تجاوز به ناموس و گروگانگیری پرونده جنایتی گشودند، چون که معلوم شده است که آن دختر 20 ساله‌ای که از تریزه قبط چهارم خود را به زمین هوا داد پیش از پریدن مورد تجاوز قرار گرفته است. همچنین معلوم شد که در آن منزل در کوچه شلیپیخینسکایا نابرژنایا در منطقه فیلیوفسکی پارک در غرب مسکو آن مرد دستان باز دو زن دیگری 37 و 22 ساله را بازکش بسته آنها را همچون گروگان نگاه می‌داشت. مقامات حفظ حقوق مسکو اسم بازداشت شده را رسما اعلان نکردند، ولی مطبوعات روسیه خبر داد که آن مرد 28 ساله زاده تاجیکستان طالبجان امینوف است. انتظار می‌رود او را تا پایان روز 8 دکامبر به دادگاه احضار کرده برای 2 ماه به حبس بگیرند. سرریاست تفتیشات شهر مسکو خبر داد که شعبه تفتیشات منطقه خروشوفسکی نسبت به مرد دستگیر شده بر اساس 3 ماده کودکس جنایتی روسیه پرونده جنایتی گشوده است. قسم یکم ماده 131 تجاوز به ناموس، قسم سوم ماده 3، قسم یکم ماده 105 سوءقصد به کشتار و قسم دوم ماده 127 گروگان گرفتن 2 نفر. سرریاست کارهای داخلی شهر مسکو خبر داد که جنایت در کوچه شلیپیخینسکایا نابرژنایا در منطقه فیلیوفسکی پارک در غرب پایتخت روسیه روی داد. در نتیجه عملهای ضد حقوقی آن مرد یکی از جبردیده‌ها جراحت برداشته در بیمارستان بستری کرده شد. در جریان چاره‌بینی‌های فوری جستجوی کارمندان پلیس در بین همگی چند ساعت شخصیت گمان برشونده را معاین و او را در کوچه یابلچکوف دستگیر کردند. او یک مرد سال تولدش 1993 است که گناهش اثبات شد و الکی بیانات اعتراف کننده داده ایستاده است، خبر داد پلیس مسکو. سرریاست تفتیشات نیز گفت در جریان روبروکنی‌ها جبردیده‌ها مرد بازداشت شده را شناختند و بیانات دادند که نفری که آنها را گروگان گرفت و یکی را تجاوز کرد و کشتنی هم بود همین است.